والا حضرت شاه دخت اشرف پهلوی، آخرین عنوان سلطنتی برای شاهزاده‌ای که شاهزاده به دنیا نیامده بود. اشرف مثل برادر دوقلوش محمد رضا 6 ساله بود که پدرش رضاخان سردار سپه تصمیم گرفت آخرین شاه قاجار رو کنار بذاره و تاج شاهی رو بر سر خودش بذاره. از اون روز رضاخان شد رضاشاه و پسر بزرگ خانواده یعنی محمد رضا هم شد ولیعهد و اشرف و بقیه فرزندانش هم شدن شاهزاده و شاه دخت. قبل از شروع اسماعین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. اشرف پهلوی، خواهر دوقلوی محمد رضا شاه، به عنوان یکی از چهره‌های تأثیرگذار دربار پهلوی 4 آبان ماه 1298 5 ساعت بعد از محمد رضا تو محله سنگلج تهران به دنیا اومد. مادرش تاج الملوک از قفقازیایی بود که بعد از واگذاری خاک ایران به روسیه تو دوره قاجار به ایران اومده بودن. تولد این دوقلو شروع اوجگیری قدرت رضاخان بود. در 2 سالگیشون کودتای 3 اسفند رخ داد و پدرشون لقب سردار سپه گرفت. 4 ساله بود که پدرشون نخست وزیر شد و 6 سال داشتن که رضا شاه تاج سلطنت رو بر سر گذاشت و زندگی کاخنشینی این خانواده شروع شد. اشرف تحصیلاتش رو تو مدرسه دخترانه زرتشتی‌ها گذروند و زبان فرانسوی رو از معلم خانوادگی دربار یاد گرفت. اون خیلی دوست داشت تا تحصیلاتش رو خارج از کشور ادامه بده و تو اولین سفری که برای دیدن برادرش تو سال 1312 به سوئیس رفت، از پدرش اجازه خواست تا برای ادامه تحصیل پیش برادرش بمونه. ولی رضا شاه مخالفت کرد و بعد از مدتی اشرف به ایران برگشت. اشرف 17 ساله بود که به خواست پدرش با علی قوام پسر قوام الملک شیرازی ازدواج کرد که ثمره این ازدواج پسری به اسم شهرام بود و بعدها نام خانوادگیش رو به پهلوینیا تغییر داد. اشرف تو خاطراتش درباره این ازدواجش نوشته: من از همون اول از علی قوام بدم می اومد. شاید چون اون رو به من تحمیل کرده بودن. 1 هفته تمام از اتاقم بیرون نیومدم و گریه کردم. این حقیقت رو خوب میدونستم که پدرم هیچ مقاومتی یا مخالفتی رو از طرف هیچ کدوم از فرزندانش تحمل نمیکنه. شروع جنگ جهانی دوم زندگی اشرف رو تغییر داد. زمانی که رضا شاه خودش رو آماده میکرد تا به تبعید بره، اشرف از پدرش خواست تا طلاقش رو از علی قوام بگیره و اونو با خودش ببره. رضا شاه با طلاق موافقت کرد و طلاق اشرف رو از علی قوام گرفت، ولی به اشرف گفت در ایران بمونه و در کنار برادرش مراقب اون تو کار سلطنت باشه. اشرف زندگی پرماجرایی داشت و از ابتدای جوانی سعی کرد تو عرصه سیاست ایران فعال باشه. بعد از به سلطنت رسیدن برادرش در کاخ خودش رو به روی سفیران و دولتمردان و بازرگانان باز کرد و در این جوانی و تو سن 24 سالگی به قدرتی توی تهران تبدیل شد. گفته شده که نخست وزیرانی مثل سهیلی، هژیر، رزمارا و دکتر اقبال از جمله کسانی بودند که با حمایت اشرف به قدرت رسیدند. تو همون ایام و زمانی که اشرف برای همراهی فوزیه راهی مصر شد، در اونجا با احمد شفیق که کارمند اداره بیمه بود آشنا شد و همونجا بهش دل باخت. این آشنایی به ازدواج رسید که البته چند سالی بیشتر دوام نیاورد و این زوج تو سال 1329 یعنی 9 سال قبل از طلاق رسمی همدیگر رو ترک کردند. حاصل این ازدواج 2 فرزند به اسمهای شهریار و آزاده بود. شهریار شفیق افسر نیروی دریایی شاهنشاهی بود و در سال 1358 در پاریس ترور و کشته شد. آزاده شفیق هم در سال 89 به دلیل بیماری سرطان در پاریس از دنیا رفت. احمد شفیق هم مدتی رئیس کل شرکت هواپیمایی کشور بود و بعدها هم وارد تجارت شد و مدتی بعدم به خاطر بیماری سرطان از دنیا رفت. خب برگردیم به زندگی سیاسی اشرف پهلوی. یکی از اولین اقدامات سیاسی اشرف سفر معروفش به مسکو تو سال 1325 و دیدارش با استالین
رهبر جماهیر شوروی بود. تو اون زمان تهران تلاش میکرد تا برای خروج نیروهای شوروی از ایران به توافقی با مسکو برسه و خیلی از پژوهشگران اعتقاد دارن که این سفر اشرف پهلوی در بهبود مناسبات دو کشور تأثیر زیادی داشته. اون تو زمان دیدارش با استالین 27 سال سن داشت. در فاصله کوتاهی بعد از این سفر و سالهای آخر دهه 20 خورشیدی، نخست وزیری محمد مصدق سلطنت خانواده پهلوی رو با خطری جدی روبرو کرد. البته اشرف بعد از نخست وزیری مصدق 2 بار با مصدق ملاقات کرد و تلاش کرد که اون رو با خانواده مهربون و همراه کنه. ولی به گفته حسین مکی بعد از ملاقات دوم اشرف به این نتیجه رسید که مصدق میخواد سلطنت قاجار رو برگردونه و به همین خاطر پادشاه و علیرضا برادر کوچیکترش رو قانع کرد که باید با مصدق مبارزه کرد. در نتیجه اقداماتی که اشرف انجام میداد، دکتر مصدق در دومین سال دولتش از شاه خواست تا مادر و خواهرش رو از کشور خارج کنه. فشار آورد و به نتیجه هم رسید. ولی اشرف حتی در تبعید هم فعالیتش رو ادامه داد. اون در مونته‌کارلو با قوام السلطنه دشمن پیشین خودش ملاقات کرد. کدورت‌ها رو کنار گذاشت و به قوام پیشنهاد نخست وزیری داد و از همین راه بود که دولت مصدق سقوط کرد و دولت به قوام رسید و تو جریان 30 تیر نزدیک بود انقلابی رخ بده که شاه عقب نشینی کرد و مصدق دوباره دولت تشکیل داد. ولی اشرف باز هم با هر کسی که ممکن بود در لندن، پاریس، سوئیس و مونته‌کارلو ملاقات کرد و برخلاف دستور مصدق با گذرنامه جعلی به تهران برگشت و با تهدید کردن مصدق به استعفا تحت نظر به فرودگاه برده شد و دوباره به تبعید رفت. ادعا شده که اقدامات اشرف یکی از مهمترین عوامل در موفقیت واقعی 28 مرداد بود و بعد از سقوط مصدق دیگه هیچ چیزی نمیتونست جلوی اوج گرفتن اشرف رو بگیره. تو همین ایام اشرف با همسر سومش مهدی بوشهری آشنا شد که در سال 35 و بعد از اعلام طلاق اشرف از همسر قبلیش این دو با هم ازدواج کردند. مهدی بوشهری رئیس هیئت مدیره فستیوال‌های هنری و سفیر سیار شاه بود. سفیر سیار سمتیه که به شخص اجازه میده به شکل بین‌المللی در تمام جهان نمایندگی کشورش رو داشته باشه. اشرف و مهدی بوشهری مراسم ازدواجشون رو با حضور تعدادی از اعضای خانواده سلطنتی در سفارت ایران و در فرانسه برگزار کردند و این ازدواج تا آخر عمر اشرف پابرجا بود. در نهایت بعد از به نتیجه رسیدن کودتا و تو آخرای سال 32 اشرف به ایران برگشت. محمد رضا شاه هم موفق شد تا قدرتش رو تو ایران تثبیت کنه و در کنارش اشرف هم به عنوان یک عنصر کلیدی سیاست ایران تا بهمن 57 به فعالیت‌هاش ادامه داد و این بار در کنار سیاست به فعالیت‌های اقتصادی هم مشغول شد. تنگنای مالی تو همون تبعید کوتاه تابستان 32 باعث شد که اشرف به فعالیت‌های اقتصادی رو بیاره تا خیال خودش رو بابت مسائل مالی آینده راحت کنه. اشرف سازمان زنان رو که بر روی مسائل آزادی زنان کار می‌کرد تأسیس کرد. سازمانی که تا سال 54 1 میلیون عضو داشت. اشرف تو همون سالا عضو هیئت نمایندگی ایران در سازمان ملل هم بود. از یه طرف مدافع حقوق زنان و دیپلماتی معتبر و جهانی به نظر می اومد و از طرف دیگه شایعات خیلی تندی هم علیه اون وجود داشت. مجید تفرشی پژوهشگر تاریخ در لندن روی سکه اشرف پهلوی توی اون سالها رو اینطور توضیح داده. اشرف به طور کلی آدم بسیار بانفوذی بود و همواره در جریان‌های مختلف این مسئله مطرح بود که اشرف و فرزندانش نفوذ دارن. ضمن اینکه بر اساس اسناد انگلیسی او و فرزندانش به شدت در زدوبندها و قراردادهای مالی هم دست داشتند. در این حال به موازات این مسائل در سازمان‌های بین‌المللی هم به نمایندگی از ایران حضور داشت و چه در مسائل حقوق زنان و چه در کمیسیون حقوق بشر سازمان ملل به عنوان نماینده ایران بسیار فعال بود. اشرف در جامعه بین‌المللی هم جایگاه خاصی پیدا کرده بود. مسئله این بود که از طرف دیگر شایعات بسیار مفصلی علیه ایشان وجود داشت و گفته میشد که در مسائلی مانند قاچاق مواد مخدر و مافیای بین‌المللی دخالت دارد و نوعی نگاه سیاه و سفید دربارش وجود داشت. خیلی از این شایعات هرگز اثبات نشدند.
با این حال همواره بخشی از زندگی سیاسی اشرف پهلوی به این انتقادهای تند گره خورد و اون همواره با انتقاد فساد روبرو بود. در پی انقلاب ایران اشرف پهلوی مثل بقیه اعضای خانواده سلطنتی ایران را ترک کرد، ولی در خارج از ایران بعد از یک دوره کوتاه فعالیت سیاسی از انظار عمومی فاصله گرفت. اون در سال 1362 در مصاحبه‌ای با خبرگزاری اسوشییتد پرس درباره روزگارش در تبعید گفت: شبها وقتی به اتاقم میرم افکارم به من هجوم میارن. تا ساعت 5 و 6 صبح خوابم نمیبره. یه چیزی میخونم یا یه نواری میذارم تا ذهنم پاک بشه، ولی نمیشه. خاطرات آدم رو تنها نمیگذارن. ولی در نهایت به خاطر کهولت سن این خاطرات اشرف رو تنها گذاشتن. گفته شده که اون سالهای پایانی عمرش به بیماری آلزایمر مبتلا شده بود. این بزرگترین تراژدی زنی بود که رسانه‌های خارجی به اون لقب پلنگ سیاه داده بودن. اشرف پهلوی به علت کهولت سن و به مرگ طبیعی توی مونتکارلو واقع در منطقه شاهزاده نشین موناکو از دنیا رفت و همونجا هم به خاک سپرده شد. اشرف وقتی درگذشت 96 ساله بود. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.